خدمت شما. خب ما درس ما تا قسمت منوی فایل رسیده بود. حالا میم در بخش بعد از پرینت گزینه که ما داریم شیر است. توسط شیر ما میتونیم فایل خود شریک بسازیم همراه مردم دیگه. شیر ویت پیپل این کدام ستاپی که ما بگیم کدام اپلیکیشن دیگه نیاز داره نه، فقط شما داکومنت خود یک بار ذخیره میکنین در فضای ابری یا هم ذخیره‌گاه هایی که در اینترنت است. بعد از او شیر میسازین اونم داکومنت خود بعد از اینکه ذخیره میشه در اینترنت. و موضوع دیگه که از ایمیل است، شما فایلتون از طریق ایمیل ارسال میکنین. اولین گزینه سند است، اتچمنت است. از این طریق شما میتونین که فایل به شکل و حالت اصلیش یعنی شکل ورد ارسال بکنین. اما اگر بین برش میگین که سند ا لینک داکومنتتان ارسال میکنه، اونا فقط میبینن و اگر کدام زمان تو تغییرات میاری تغییرات اخیری هم که آمده اونا میتونن رو دریافت بکنن و ببینن. و گپ دیگه که در وجود داره، خود همی حجم داکومنتتان که تو ارسال میکنی باز توسط این گزینه خرد میشه. اما این هم نیاز است که اولین بار توی را باید یک ذخیره‌گاه شیر که همراه مردم شریکش میسازی در اوج ذخیرهش بسازی که مردم از استفاده کرده باز بتونن. دو گزینه دیگه که در اینجا وجود داره، یکی سند از پی دی اف و سند از اکس پی اس. حالتایی است که فایل ما چاپ میشه، اما یک ویژگی که اینا دارن، حالت اصلی فایل ما را حفظ میکنن. مثلا ما از استایل های مختلف استفاده کردیم، نمیخوایم که استایل های از بین، وقتی که نمیخوایم استایل از بین بره یا پی دی اف ذخیرش میکنم یا اکس پی اس. ما در یک داکومنت متنی را که استفاده کردیم طور مثال خط نستعلیق است، ولی اگر من این فایل از طریق اتچمنت ورد خودش ارسال بکنم در کامپیوتر دیگه و باز شوه، باز جانب مقابل اما استایل خطی را که من از طریق انتخاب کردیم من نمیتونه به اون شکل ببینه، چون کامپیوترش همو خط نستعلیق نصب نداره. وقتی که من باز پی دی اف یا اکس پی اس ارسال میکنم، اونا میتونن که به حالت اصلی که ما ایدیت کردیم تنظیم کردیم داکومنت میتونن مشاهده بکنن. و گپ دیگه که از پی دی اف و اکس پی اس تقریبا حالتشان یکی است، اما با تفاوتی که اکس پی اس کیفیت کارکردش یا ای که نمایش میته نظر به پی دی اف یا کمک یک عالی تر است، یعنی خوبتر نمایش میته. اگر تصویر باشه متن باشه یعنی برجسته تر است. و خلاصه اگر بگیم اگر تصویر باشه در اچ دی میتونه که نشان بده نظر به پی دی اف. و سند از اینترنت فکس یا یک ماشینی است که اگر شما در اینترنت دسترسی داشته باشین و یکی از آدرس هایی که دوستتان در موقعیت دیگه قرار داره آدرس فکس داشته باشین، آدرس فکسی که اندوالدان بر شما ارسال میکنه، با شما مو فایل خود میتونین که ارسال بکنین برش از طریق امو ایمیل آدرس فکسی که برای شما داده. برای خود شما نیاز نیست ماشین فکس، یکی که شما باید اول ماشین بخرین باز بعدش کار کنین، نه هیچ کدام نیازی نداره، فقط شما از طریق اینترنت میتونین کار بکنین. اما یک گپی که نیاز است، خدمات این ماشین فکس باید شما در کامپیوترتان داشته باشین تا از بخش استفاده کنین. پرزنت آنلاین شما میتونین که ارائه بکنین داکومنت خود به صورت آنلاین یا پخشش بکنین. کسایی که میخواین استفاده بکنن باز از طریق همون لینکی که شما شریک میسازید تا فایل میتونن دانلود بکنن. کدام ستر نیاز نداره، فقط لینکی که ایجاد میشه همراه مردم شریک میکنی، باز کلی میتونه که استفاده بکنه از همون لینکی که تو همراهشون شریک ساختی به صورت آنلاین میتونن ببینن هم داکومنت. و بعد از اینکه داکومنت تو شریک ساختی قابلیت از این بر از او پیدا میکنه که با دانلودش بکنن. خیلی شما میگه اول نیاز دارین که یک اکانت بسازین در شرکت مایکروسافت مثل که ما ساختیم، بعدش باز در اینجا بعضی خدمات وجود داره میشه که شما از استفاده بکنین. اینجا نوشته کرده by clicking present online you agree the following terms. بعضی خدمات در اینجا وجود داره که شما میشه خدماتش ببینین. و اگر گزینه enable remote viewer to download the document میزنین، باز اینجا قابلیت دسترسی را بر کسایی میته که اونا از طریق اینترنت با شما در دسترس هستن، با همون داکومنتی که شما شریک ساختین قابلیت از این میته بر فایل باز بتونن دانلود بکنن. خب فقط شما بالای پرزنت آنلاین کلیک میکنین، میرین وارد بخش اینترنت میشین اگر داشته باشین. و انا باز دیگه بر ما گفته present online error starting online presentation cannot connect to this service check your network connection and try again. خب واضح بود انشاءالله.
بعد از شیر موضوعی که ما میخوانیم اکسپورت است. اکسپورت خارج ساختن فایل ماست به یک حالت دیگه. مثلا یا XPS تغییرش میدی یا PDF ذخیرهش میسازی در روی دسکتاپ. ما اگر بیایم در بخش create PDF یا XPS اینجا گزینه create PDF XPS هم میزنیم، موقعیت فایل خود انتخاب میکنیم. مثلا جا میریم میگیم در روی یک فولدر به نام ویدیو ذخیره شوه، برنامه که خواستین، یعنی جام سیو از تایپ نوعیتش فعلا PDF است یا XPS، هر کدام شکل شما انتخاب کردین بعدش پابلش میگین خلاص. خب ما نمیخوایم ذخیره کنیم. در بخش فایل میریم، ما XPS و PDF به جزئیات تشریح کردیم دیگه، نیاز نیست که ما باز تشریح کنم. change file type، در اینجا نوعیت فایل خود ما تغییر میدیم. مثلا ما به طور نمونه اگر این گزینه را بگویم ورد 97 تا 2003 داکومنت است، این چی میکنه؟ یعنی اولین برنامه ورد که فکر کنم ساخته شده همیست. اگر فایل ورد ما به این شکل باشه تمام برنامه های ورد قبلی پیش از 2021 میتونه که در گردش بیاره. وقتی که شما به این حالت سیو میکنین داکومنت خدا، باز به گوش جمع به هر کامپیوتری که خدا میکنه هر ورژن برنامه ورد نصب میباشه میتونه از فایل شما استفاده بکنه. این ویژگی ازی است. اگر شما باز به حالت اصلی فایلتان که 2021 ذخیره کنید، ممکن یعنی برنامه ورد 2003 یا 1997 نتونه برنامه رو در گردش بیاره. باز به خاطر میشه که شما حالت چه دیگه تغییر بدید. گزینه دیگهش مثلا تمپلیت است یا پروژه آماده است. وقتی که شما این را میزنین به شکل پروژه آماده ثبت میشه و هر زمانی که خواسته باشین من حیث یک پروژه آماده در داخلش فقط تغییرات مورد نظر خود وارد میکنین خلاص. یا به شکل متن که به شکل باز شده باشه ذخیرهش میکنین، یا متن عادی یا متن ساده صاف که در کاغذ باشه، استایل‌هاش هر دیزاینی داشته باشه واره کلا از بین میبره، فقط اون متن عادی را میگیره خلاص. ببخشید. یا ای که به یگان حالتهای دیگه در صفحات اینترنت یا حالتهای متن عادی میخواین ذخیره بکنین، باز هر کدام از اینا میشه که شما استفاده کنین. یک گزینه دیگه که در آخر از اینجا اضافه شده به نام Send Document to Kindle است. وظیفه ازیست که یک اپلیکیشن در شرکت آمازون وجود داره که مردم از طریق میتونن فایل استفاده بکنن. فقط تو ذخیرهش میسازی، باز میشه که در اینجا شریکش بسازی تا مردم استفاده بکنن. یک گزینه نو است در شرکت مایکروسافت که قرار داره و اگر خواستین از این میشه که شما استفاده بکنید. کلوز وظیفه‌اش است که برنامه جاری ما را بسته بکنه. تفاوتی که با این کلوز داره، این مکمل پنجره را بسته میکنه، اما کلوزی که در اینجا وجود داره تنها فایل جاری که ما بالش کار داریم این داکومنت فعلی ماست. بخش اکاونت، در اینجا ما میتونیم که برای خود یک اکاونت باز بکنیم، مثل که ما اکاونت ایجاد کردیم باز شما میتونید که خودتان به اختیار خود یک اکاونت ایجاد بکنید. و در بخش آفیس بک‌گراند، این قسمت جایی که ساین این شدین یعنی میره برای ما تغییر میده هر حالتی که خواسته باشین. و در بخش آفیس دمس استایل خود دمس برنامه ورد برای ما تغییر میده، یا برای مکمل برنامه آفیس هم میتونیم و تغییر بدیم از این بخش. وایت میگیرین، نیو سیستم ستینگ میگیرین، یا ای که دارک گری میگیرین، بلک میگیرین، هر کدامش خوشتون آمد همیشه استفاده بکنید. خب من حالت نرمالش میمونم که حالت وایت است یا کلرفول یا که زیاد ما قرار میتیم. کلرفول قرار میتیم خوب تر است. خب دیگه اینجا نوشته که نو اینترنت کانکشن، اگر شما در اینترنت وصل باشین باز فایل خودم میتونین که در درایو هم مستقیما ذخیره بسازین. و طرف راست میگن جزئیات دیگه وجود داره که مربوط خود آفیس میشه. که اگر میخواین پروداکت کی زیر سیریال نمبر برنامه آفیس تغییر بدین، از اینجا میرین چنج پروداکت کی رو میزنین، یعنی آپدیت مثال میخواین بکنین از اینجا میشه. مایکروسافت 365 and Office Update یا نام خودم برنامه آفیس است 365 که میگه یا 365. این در رابطه با خودم و شرکت مایکروسافت است که اپلیکیشنش به این نام ثبت کرده و شما میخواین رو آپدیت بکنین، آپدیت ناو، دیسیبل غیر فعال میکنین آپدیت، یا آپدیت هایی که شده او را میبینین، یا در رابطه با آپدیت معلومات نیاز دارین about آپدیت میزنین. گزینه آخرم در اینجا وجود داره about word است. در رابطه با خود برنامه ورد اگر معلومات نیاز دارین این گزینه را کلیک میکنین خلاص. دو گزینه آخری که در این بخش میمونه، یکی فیدبک است. در بخش فیدبک شما
سوالا و نظراتی که دارین در مورد یک مشکل میشه که مطرح بکنین. در شرکت مایکروسافت میره در بخش ایمیل ادرس خود وارد میکنین، انکلود اسکرین شات. بعضی موضوعات هم وارد کردیم که این گپ ما مشکل دارم، انکلود اسکرین شات میگین و اون مشکل اون سفر وارد میکنه، باز اونا متوجه میشن که چی گپی در اینجا وجود داره و چی مشکل وجود داره، حلش میکنن و برای شما فیدبک از این حتما براتون روان میکنن در صورتی که شما ایمیل آدرس خود روان کرده باشین یا ساین ان شده باشین. گزینه آخری که در اینجا وجود داره آپشن است. آپشن هم تنظیمات مخصوص برنامه آفیس است و اینجا مربوط برنامه ورد. تنظیمات زیاد است، مثلا من طور نمونه اگر اشاره بکنم به یک دو گزینه شو مینی تول بار آن سلکشن. خب ببینین یک موضوع را اشاره میکنم، اینی سعی کنین وقتی که من قسمت متن انتخاب میکنم در پولی متن یک تولبارک ایجاد میشه اگر متوجه باشین. یعنی می تولبار ما میتونیم که غیر فعال بکنیم. در بخش فایل میرین، بخش آپشن، بسته شو مینی تولبار آن سلکشن ایره کلیک بکنین اوکی. حالا اگر متنی را ما انتخاب کنیم کدام تولبار را دور بر از او نشان میده. یا مثلا من متن انتخاب میکنم، اندازش میم از قسمت اینی قسمت لایف پریویو برای ما نشان میده. ببینین به صورت زنده که بچه اندازه میخواین لایف پریویو بخش زنده نشانش میده. یعنی می حالت میخواین فعال یا غیر فعال بسازین. در بخش آپشن میرین، گزینه دومی که در اینجا وجود داره انیبل لایف پریویو، فعلا فعال است، اگه بزنین غیر فعال میشه. باز برش اوکی میگین دیگه اون حالت پریویو رو بر ما نشان میده. خب تشکر، بخیر باشین. اگر انشالله فرصت باشه باز ما بخش آپشن هم کار خود کردیم، اما به خاطر از اینکه ما بتونیم برنامه را به چند ویدیوی کوتاه خلاصه ساخته باشیم و من حیث یک راهی که شما بتونین برنامه را خودتان یاد بگیرین و برای شما خودآموز باشه و شما در میدان عملی خودتان کار بکنین، خوبتر است که ما هم تو عمومیات پیش بریم. باز میشه که جزئیات اگر نیاز بود سوال بکنین، انشالله که جوابش ارائه خواهد کنیم. تشکر، بخیر باشین، وقت